درماتولوژی اینجا نوشتم که نوروفیبروماتوز افاکلور has antibacterial and anti نمیدونم چی antibacterial antimicrobial effect داره. برای نوروفیبروماتوز استفاده میشه داروی به نام افاکلور. بعد چی نوشتم که بعد اوکتانیسپت برای هرپسه میتونیم بزنیم رو دست بعد هرپس رو بتره کنیم خوب میشه. اوکتانیسپت آنتیسپتیک، آنتیفونگال و آنتیوایراله، همه چی با همه. اوکتانیسپت آنتیفونگال، آنتیوایرال، همه چی با هم. اوکتانیسپت بعد علیه انواع تنیا. علیه انواع چی؟ تنیا. یادت تنیا ها را؟ بیماری های پوستی بودن؟ آه. تنیا، وازلینو، کلسترینیوم 100 گرم، سالیسیلیک اسید، تترا بوریک اسید به علاوه سولفور. بگوی باید که سولفور و تترا بوریک اسید و سالیسیلیک اسید و وازلینو و کلسترینیوم. گم سیکلوویر علیه سایتومگالو وایروسه. وال سیکلوویر علیه وال سیکلوویر با ریواسیف یه عمل میکنن، جفتشون علیه هرپس سیمپلکس وایروس هم که اسم تجارشون میشه تل ویران. وال سیکلوویر و ریوا وایروس داشتیم که این کسان کاغذ سفیده بود، کاغذ سفید بلند میکنی از دباتوان از این زش نیست کارت. سوالات امتحان. بیزال سل کارسینوما، اسکوامو سل کارسینوما، ملانوما، اینا سه تا سرطان معروف پوستن. بیزال سل کارسینوما، اسکوامو سل کارسینوما، چی ملانوما. سوال بوده بیسیک ایمیونو پاتوفیزیو پاتولوژیک انترکشن چیه؟ بیسیک ایمیونو پاتولوژیک انترکشن بین آئپی، لیال، درما دراگ اینتراکشن، اسکین دیزیز. بعد یه سری دارو میدیم که با کدوم دیزیز ها اینتراکشن داره. بعد اسکین دیزیز، بعد نشم کربامازپین، آنتی نمیدونم چیجی، آلوپورینول، آنتی بایوتیک، انساید. سوال اینه که بیسیک ایمیونو پاتولوژیک اینتراکشن چیه؟ لی سیندروم. سکچوال ترانسمیتد دیزیز ها میشن STD، هرپس با آسیکلوویر، HPV، هیومن پاپیلوما وایروس با سرجری و پودوفیلو توکسین و ایمی کولود درمان میشه. HPV ها نه نوشتم چی؟ ایمی کولود. بعد نوشتم اونجا چیز رش گونوریا و سیفیلیس، گوناریا با سفتریاکسون و کینولون و سیفیلیس با پنیسیلین. گفت شد؟ سیفیلیس، پنیسیلین، گوناریا، سفتریاکسون و کینولون. بیسیک استرکچر آف اسکین. پرایمری استرکچرش چیه؟ سکندری لژینش چیه؟ حالا اونایی که پرایمری استرکچر اسکینو میریزن به هم، اورتیکاریا، پاستول، پلکسه، وزیکل، تومور، اسکار، آتروفی، اسکل یا همون اسکابیس احتمالاً و اروژنه. باکتریال، فونگال، وایرال اینفکشن، what is the most common تراپی علیه فونگال وایرال اینفکشن؟ و جواب داده دریویتیو اف پنیسیلین، آموکسیسیلین به علاوه کلاولانیک اسید. باکتریال، فونگال، وایرال اینفکشن داره. تو تایپ اف آنتی فونگالا، تربینافین، اینتراکونازول، کتوکونازول، مایکونازول.
viral therapy با آسیکلوویر و mainly این herpes simplex virus. Which drug is effect in shingle of hope. جواب داده آسیکلوویر is effective. Which drug is effective in shingle or herpes? در شینگلی یا herpes. هرپس زوستر اسم دیگه همون شینگل. گفته به هرپس زوستر، سیمپلی زوستر، کامل نان از شینگل. آبل مرغون نه با آبل مرغون جوانی ها، همونه که تو بزرگ سالی میزنه. هم جواب شده چی؟ آسیکلوویر. بهش به فارسی میگن زونا. ببینی؟ زونا یا شینگل یا همون هرپس وایروس درمانش چیه؟ جواب آسیکلوویر. بعد گفته که این ویچ دیزیز هاو منی تیپ این ویچ دیزیز نمیدونم منظورش چی بود. بعد گفته که هاو منی تیپیکال اسکین تومور، بیزال، اسکواموس، ملانوما، هاو منی. خب این الان سوال امتحان اونا بود، هاو منی تیپیکال اسکین توموره، کدومه که از نا تیپیکال اسکین توموره؟ سه تا گزینه هر سه تا درسته، بیزال کارسینوما، اسکواموس سل کارسینوما و ملانوما، ملانین سل کارسینوما، هر سه تا تیپیکاله. هر سفی قبل نوعی که گفتی یه سوال جدیدش که این سه تا با هم گفتی. آره میدونی احتمالا اینا سوال نیست آرمان، احتمالا اینا رو من همینطور جزوه نوشتم. این یه تیکه که الان سوال گشتم سوالی، یا مثلا اون بالا گفته بیسیک استرکچر اسکین کی به هم میریزه، پرایمری ها اینان گفتید شو، یا حالا اصلا بیزال سر کاسمس کم سر و ملانوما اینا هم جز چیز هم. خب نه بردیم همین سر زنگ زنگ هم هم تو اینو هفت کردی خودم هم تو بود یاد گرفتم به آسون. من اگه سفلیس اگه نگفتی پنسیلین گانوه گانوریا سفتریاکسون کنینولون و کینولون کنینولون هرپس پاپیلوم وایروس هرپس پاپیلوم وایروس سرجری هرپس چیه اینجا نمیتونم بخونم چیه؟ کدوم؟ دوتا تیپیکال دوتا تیپیکال آنتی فونگال ها نام ببر نه دو دو نو تو تایپ آنتی فونگال بعد نه دوتا تیپیکال منظور بوده نمیدونم نوشتم تربینافین اینتراکونازول کتوکونازول
یه سوال داشتیم دیگه. زنان زنان مهم هاشو گفته من نوشتم. من داشتم ادامه زنان زنان من هم توی این دفتر نیست دکتر پتوه که در این زن آزانی دارم چونه این داره زب میکنه بگم قد شد. خب ادامه یه زن آزانی ما نشم این پلنتش یعنی لانه گزینی فاز همیشه 14 روز باید باشه. نه این چی نوشتم اینجا خانه دوم آزمون ببینی اینه از 0 تا 14 روز 2 هفته بین 14 و 18 میشه لانه گزینی نمیشه تو فرتیلیزیشن از 18 تا 32 که کلن 14 روز 2 هفته از لانه گزینی انجام میشه. نمیدونم همچین چیزی من فهم زونا پلوسید وال آف ده اگه فقط هد اسپرم میتونه وارد تخمک بشه. فقط 2 هفته بعد از سکس اگر حاملگی باشه جواب مثبت میاد. بعد از 2 هفته جواب مثبت میاد. ببینی فرق 2 اسپرم هاوی ایکس و وای اینه که ایکس بزرگتره وای کوچیکتره در انجا وای کویکر حرکت میکنه. اگر پسر میخواید در روز 14 سکس کنید، اگر دختر میخواید در روز 12 سکس کنید. چرا؟ سر پسر ها گنده تر بود؟ نه سر پسر کوچیک تره وای ایکس بزرگ تره. حالا روز 14 که سکس بکنن چون کوچیک تره سری میرسن روز 12 هم طول میکشتا برسه. یک الا هفته 1 الا 12 بهش میگن که فست تریمستر 40% هالف آف ده ابورشن اینجا اتفاق میفته. هفته 1 تا 12 12 رو تقسیم بر 4 کنم میشه 3 ماهگی. 1 تا 3 ماهگی حالت تهوع بعد از 12 هفته از بین میره چون پروژسترون شروع به تولید میکنه و ای سی جی که مسلات هوا بوده کم میشه و اگی که مسلات هوا بوده کم میشه چون اثر اون دوتا مشابه و سالت تقوی از 12 هفته از بمیره. چرا؟ چون پروژسترون شروع به تولید میکنه. گفتی پسر اون کسیتر هم؟ آره سریع تنگی کرد. بعد چی نوشتم؟ 2 آرتری یه دونه وین داره هلیکال کورد. 2 آرتری داره یه دونه وین. اگر جفت نزدیک واژن باشه باعث حتما سزارین بشه چون لایف تریتنینگ کاندیشنه. اگر جفت نزدیک چی باشه؟ واژن باشه. ادوانتج آف آمنیونی فلوید ساک 36 درجه. کن روتیت کن موف پریونت دمیج. در 6th week heart beating start در 18th week تعیین جنسیت انجام میشه. در 2nd trimester from 12th to 27th 12 هفتگی تا 27 هفتگی همه اندام ها بالغ میشن. زن حامله تا ستون بهش خوش میگذره. چی؟ ها زن حامله تا ستون نه تا بستون تا ستون خوشکتره چی؟
سنده حامله تا به سینمش خوش میگذره چون پروژسترون دما رو بالا میبره و زن فکر میکنه که هوا سرده. پروژسترون دما رو بالا میبره؟ این دمای مجموعه 37 چون مثلا 38-40 و فکر میکنه بیرون هوا خنکه. فهمید شو؟ گوان هوا تانسوتون قوانین اولتراسون، اولین سونوگرافی 12 هفتگی، دومین 18 هفتگی یعنی 18 تا 23 و سومین در 36 هفتگی. اولتراسون انجام بدن؟ اولتراسون. از 12 18 36. 12 18 36. داپلر اولتراسون، داپلر اولتراسون بچه دوست داره. بچه دوست نداره این صدا رو برای شنیدن ضربان قلب. وا. ها اولتراسون گفتیم بچه خودش نه چون صدای خیلی بدیه دیگه بچه خودش داپلر میره و برمیه. در پر 5 ماهگی پوست سفید و نازک و روغنیه تا جلوگیری بکنه از ورنیکل و دمیج. 3 ماه دوم یا 27 هفتگی جاست گروس، بعد از 24 هفتگی دیلیوریه، قبل از 24 هفتگی ابورشنه. طول واژن تو موقع دیلیوری باید 3 الی 5 سانتی متر باشه، بعد واژن هی دیلیت میشه. اوکی هی دیلیت میشه. سرویکس هی دیلیت میشه وقتی که 4 سانت بشه، یعنی داره زایمان، وقت زایمان میرسه. وقت 8 سانت بشه دیگه بچه میاد، ماکسیمم 8 سانت. اوکی اگر بند ناف بیاد تو واژن خطرناکه چون بچه اکسیژن نمیگیره. نوشتم راه چرخیدن این مدلیه از پشت به کمر. این حالت ترانزینت سرازیر سزارین باید بشه اگه بچه اینجوری گیر کرده باشه. سی تی جی برای شنیدن صدای بچه است که گفت این عددا مهمه. اف اچ آر 120 تا 160 بی پی ام بیت پر مینیت. سی تی جی یه روش برای شنیدن صدای قلب بچه. اف اچ آر نمیدونم چه نوشم، اف مثلا هارت ریت دیگه، درسته؟ 120 تا 160 بیت پر مینیت بی پی ام. 120 تا 160 160 این عدد مهمه. بعد نو پلاسنتا سرکولیشن کانترکشن نمیدونم چی، سه تا کانترکشن این 10 مینیت. بعد فتال هایپوکسیا باید سزارین بشه نمیدونم چی، یعنی این پلاسنتا doesn't have enough capacity اکسیژن to baby before the contraction tachycardia episiotomy. بعد نوشتم که epidural anesthesia should be oxytocin infusion bucain and marcain. epidural anesthesia خیلی خوبه چون ماهی چهار ریلکس میشن. گزینه اجباری برای preterm delivery و اپیدورال آنستزیا یه گزینه اجباری برای پریترم دلیوریه که بچه زود به دنیا بیاد. اپیدورال آنستزیا با چی؟ که شود بی اکسیتوسین 1.5 hours دیوریشن هالف لایف اکسیتوسینه همراه با بوکائین و مارکائین اپیدورال آنستزی میکنن برای پریترم دلیوری. نوشتم که پریپارترمی یعنی در اولین حاملگی اگر تیکه یا جفت باقی بمونه رحم نمیتونه منقبض بشه و خونریزی ادامه پیدا میکنه. استروئیدها بتا متازون بدیم به زن زایمانی که به زنی که زایمان زودرس داشته تا مچور لانگ بشه، یعنی زن فهم داره زایمان زودرس میکنه سری بتا متازون بزنیم به زنه. در پرومسایت نوع 2 مین کاز اف پریترم دلیوری اینفکشن این مادر یا پلاسنتاس، عفونت در چی؟ مادر یا جفت که با تب در مادر معلوم میشه. don't give any توکولیتیک، هیچ گونه توکولیتیکی به اون کسی که داره بچه زود به دنیا میاره پیل ترم داره به دنیا میاره ندیم. چک everything before استروئید، مثلا لوکوسایتوز چک کن، CRP رو چک کن، enough amniotic fluid داشته باشه، اون وقت اگه خوب بود then give توکولیتیک یا دن گیو استروئید. نوشتم نولیپ یعنی در اولین حاملگی و موتیپ یعنی در حاملگی دوم و سوم. نمیدونم چی بوده نولیپ و موتیپ، حاملگی دوم و سوم. اگر ابنورمال لبوره گیو اکسیتوسین اینفوژن، شاید بچه خیلی بزرگه. ایف
abnormal labor give oxytocin infusion. We have a good contraction when cervix diluted 2 cm in 1 hour. Ago we have a good contraction when cervix diluted 2 cm in 1 hour. حالا دیگه اگه سرویکس دیلیت بشه، باز بشه تو درز یک ساعت دو سان باز بشه، یعنی انقدر بازات رحمی خوبه. هایپر اکستنشن سرجری میخواد، خیلی ریره زیادی هایپر اکستنشن، یعنی که مثلا زیادی باز شده باشه. بعد نمیشه این سر بچه است، این شکمشه، این پاهاشو داره میاد بیرون. پاپ اسمیر ایوری ایر تست بعد انجام میشه. پاپ اسمیر تو نمیپرید صد تو پریدیکت 100% سرویکس کانسر. آره دیگه. بعد این دستگاهشه، بهش میگن اسپکولا. پاتولوژی انجام میدن، ابسولوتلی نورمال پی 1 و پی 2 رجوع بعد از اینم چی پی 3 گیو لوکالی پیمافیسین سیستمیکالی آنتی بایوتیک یو هاف تو کانسیدر نمیدونم پی 3 پی 4 پی 5 بکین. اگه مثلا حالت پیسه باشه با هماتوما باشه، وقت میگن که بکین 3 مانس، 3 ماه دیگه برگرد. اما پی 4 و پی 5 you have to conversation یا consideration یا conversation نمیدونم انجام سرطان دارین دیگه. پس پی 1 تا پی 5 معلوم میکنه پاتولوژیست. پی 1 تا پی 5 به 5 تا گرید میده بهش. تو دو نوع سلول در سرویکس هست، این سایدش کلومناره و اسکواموس داریم که آوتسایده. پس این ساید سرویکس کلومنار سل داریم، آوتساید اسکواموس. هیومن پاپیلوما ویروس واکسن داره. رادیکال هیسترکتومی راه درمان سرویکس کارسینوما، ریگولار اسکرینینگ بهترین راه درمان. اگه ریگولار اسکرینینگ بهترین راه چیه؟ درمان. هیومن پاپیلوما ویروس واکسین تکرار هر 3 ماه. سیلگارد نمیدونم چی در اروپا، اینها ریسکی هستن. هیومن پاپیلوما ویروس اول یه ماه میزنن، بعد 3 ماه، بعد 6 ماه. بعد بهترین سن دریافت 16 سالگیه برای هیومن پاپیلوما ویروس. پی سی او یعنی پولیسیستیک اووری، کسی که بیبی میخواد و پیلوسیستیک اووریه باعث داری بگیره به نام کلومی فن سیترات. کلومی فن سیترات، کلومی فن سیترات، که این باعث بشه که افسش و الهش زیاد بشه، ریشیوش و خوبه. کلومی فن سیترات برای بارداری. هیچی دیگه تموم شد. من به نظر من خودش گفت این عدد مهمه، همینو میده. حالا بازم میخونیم 120 و 160 بیت پر مینیت. صدای قلب بچه است. اینا چی هن؟ اسپرم و تخمه که ولی اون از اینجا شروع شده. بله، کلینیکال استاجین کجا از اینجا شروع شده بوده. پریگنانسی در 40 هفتگی بعد اتفاق بیفته. دیلیوری یعنی ترم دیلیوری بین 37 تا 41 هفتگی اینجا مهم خورده. پس تا بعد بیفور 37 هفته میشه پریترم دیلیوری یا زایمان زودرس. پس زایمان زودرس یا پریترم قبل از 37 هفتگیه، درسته؟ آها، معمولیش بین 37 تا 41. یک میلی لیتر 20 میلیون اسپرم داره. یک میلی لیتر اسپرم معنی 20 میلیون اسپرم داره. 100 میلیون اسپرم وجود داره. Why the way to egg is too difficult. یعنی راهی که میخوان برسن به تخم ریزی خیلی سخته. Some of them lose energy and food and die. At the end of the fallopian tube, sperm and ovum can meet each other. Sperm very slow, 3 تا 4 میلیمتر پر ساعت حرکت میکنه. Sperm on the abdomen اگه بره
به خاطر شاید اسپرم آن در ابدومن because of orgasm بره که این میشه حاملگی خارج از رحم. 27 دیز سایکلمونه، 14 روز اوولوشنه، در روز 14 ها اوولوشن انجام میشه که این ادامه اون بود، ایمپلنتیشن و اینا رو هم خوندید.